درود بر شما. بریم ببینیم خصوصیات یک مرد از نگاه دخترها چیه. خصوصیات یه مرد ایدئال به نظر تو چیه؟ هم از لحاظ شخصیت بگو هم از لحاظ ظاهر. خب این که جورابش بو نده طبیعتا خیلی مهمه. جورابشو بشور. وا وظیفه توی دیگه. خوبیت لازمه رو داشته باشه. اگه اتفاقی اونجا میفته بعدش توی خلوت مثلا با هم اوکیش کنیم، اون لحظه احترام همو نگه داریم. از نظر ظاهر این خیلی منطقی بود. یعنی خیلی از این متأهلا رو میبینی یه اتفاقی میفته بعد یه دفعه یعنی وسط جمع دارن با هم دیگه سر اون دعوا میکنن. حالا قبلش افتاده، اون لحظه بینشون ناراحتی هست، هر چی که هست به من ربطی نداره، من رو قاطیش نکنید. ما که رفتیم هر غلطی خواستید بکنید، همه رو تو زندگیتون قاطی نکنید دیگه. حرف خیلی منطقی بود. خیلی زیاد برام مهم نیست حقیقتا. به نظر من اون شخصیت وقتی که خیلی لول بالا باشه دیگه ظاهرش به چشت نمیاد. در همین اصلا بهش فکر نکردم که چه شکلی باشه ظاهرش. ولی خب یه ذره فکر کنم قدشم بلند باشه، از من بلندتر باشه، نه اینکه نوک قله رو بخواد بگیره دیگه. همین. آره ظاهر یعنی فقط فقط قد. میگم شخصیتش که اوکی باشه دیگه اصلا به چش نمیاد. مثلا یکی از چیزایی که خیلی گفتن آراستگی و تمیزی و مثلا اینجور چیزا بود. اینا هم خب این که جورابش بو نده طبیعتا خیلی مهمه. ولی خب کسی که شخصیتش باحاله مثلا لول بالا دیگه میدونه دیگه باید تمیز باشه. آره کسی که شخصیتش باحاله میده تو براش بشوری، به همین سادگی. چه مسخره بازیات، چه مسخره بازیات. صدای عطسه‌ای که میشنوید صدای عطسه پدرمه، جدی نگیرید. وگرنه اونطوری نه، همینا اوکیه برام. معیار اونجوری زیاد عجیب غریبی ندارم. ظاهر حالا قد از نظر من خیلی من ازش ناراحت میشم، میگم وای چرا فلانی میگه قد بلند میخوای. یه چیز معمولیه دیگه. از نظر من قد که فیزیک طرف برات مهم باشه چیز معمولیه. ما هم به عنوان مرد فیزیک دختره برامون مهمه. حالا معیارامون فرق داره ولی خب فیزیک برامون مهمه. قد نیست معمولیه دیگه. حالا یه سری اصلا خیلی توقعی زیاد دارن، اونا هیچ، ولی اینکه یکم بلندتر باشه چیز خیلی منطقیه. ظاهری شاید چیزی که خیلی منو جذب کنه مثلا چشم ابرو مشکی و ریشه. قد ریشه مشکی، منظورم که تحریش و اینا دیگه. آره متاسفانه ما طلایی‌ها و بورا و قرمزا شانسی نداریم. خب همه روی ریشه مشکی ان دیگه تو ایران. انتظار چی داری؟ البته خب یه سری ها تریپ جانی دپی انا، یکی در میون در میارن، مثل منم اینجوری هم، خیلی کم در میارم. نه اونجوری زیاد نکه. بعد قد برام مهم نیست. ببین کلا به نظر من ظاهر رو میشه درست کرد. مثلا تیپ اگه مشکل داشته باشه میتونی عوضش کنی، بدن رو میشه ساخت. حالا درسته توی دید اول ظاهر آدم میبینه ولی خب شخصیت به نظرم خیلی مهمتره. ظاهری خب استایل خیلی مهمه. من خودم استایل رسمی رو خیلی دوست دارم تو افراد. همیشه نمیشه رسمی پوشید. آره اینم هست. یا مثلا روزمره خب اسپورت طبیعتا خیلی خوبه. ظاهرم که خب چی بگم دیگه، ظاهرم یه بخش مهم موضوع هستش. بور به نظرم کلا ظاهر رو گفتی، کلا هیچ چیز جز ظاهر نه. کلا یه نفر بود یه چیزه به جز ظاهر بود، اون دختره گفت حرفایی که بین خودمون پیش میاد خودمون تو خلوت حلش کنیم. همین. بقیه فقط ظاهر رو گفتن، یا قد رو گفتن یا حالات بهداشت رو گفتن که یه چیز منطقی، اونم هیچ. ولی اکثرا فقط دارن ظاهر رو میگن. بعد میگن چرا ازدواج نمی‌کنیم، چرا گیر این آدما میافتیم ولمون میکنن. میتونه خوب باشه ولی خب آره حالا هر بوری هم نه، یکم سخته. معمولا همه میگن مشکی. آره من حتی چشم رنگی هم به نظرم میتونه جذاب باشه ولی بازم همه میگن چشم ابرو مو مشکی. تو ویدیو پارت قبلیش یک کامنت گذاشته بود ما بورا چه گناهی کردیم. بله اینطوری. قدش چی؟
انشالله میری خودت دیگه، من صداتو کم کنم. اینجوریه توقع آدما، معیاراشون مشخص نیست. من خیلی وقتا با رفیقم حرف میزنم، مثلا میگه میخوام ازدواج کنم، میگم خب معیار چیه؟ میگه حالا فرصت نشده. میگم بابا الان که فرصتش پیش نیومده، نرفتی، معیاراتو مشخص کن که اون لحظه ای که خواستی بری جلو بدونی میخوای چیکار کنی. من این تبلیغات رو نگاه میکنم چون از تبلیغات پول در میارن، واسه این نمیزنم جلو. بعد آره معیارا خیلی مشخص نیست، هی میگن مهم نیست، الان که نمیخوام ازدواج کنم، الان که فلانه. بعد یه دفعه تو شرایطش قرار میگیرن، تو اون شرایط دیگه نمیدونن چیکار کنن، یهو پیش میاد، یهو میرن جلو. بعد اینجوری میشه که الان میبینید از هر 2 ازدواج یکیش به طلاق منتشه، بر 2 ازدواج یکیش به طلاق منتهی میشه. قدم قد بلند داره مثلا. نه حالا با قد خودم میخوام مقایسه کنم، مثلا شاید 2 اینا، حالا 2 بازم میگم شاید زیاد میشه، ولی قد بلند کنم. یکی از مصاحبه شوندهامون رفتم برگشتم دوباره میخواستم یه توضیحاتی بدن. آره من جلوی دوربین که بودم استرس داشتم، و وقتی رفتم داشتم واسه خودم مرور میکردم مصاحبه رو، دیدم نه 2 متر قد واقعا واسه قد من زیاده، کمتر. خدا را شکر ما می‌خواستیم اینو بهش بگیم، خودش فهمید. واقعا چی فکر کردیم که 2 متر قد؟ یه پسر خودش 2 متر قد داشته باشه اذیت میشه. من که رفیقام قدش 2 متر بود، بهش میگفتم بابا مثلا کاش منم قد بلندتر بودم، میگفت اگه جای من بودی آرزو میکردی قد کوتاه باشی. اذیت میشه تو لباس خریدن، تو رفت و آمد، تو درا خوابیدن. مثلا تو خوابگاه میخوابید، تخته اندازش نبودن، پتو میخواست بگیره، باید یه پتوی خیلی بزرگ میگرفت، همیشه یا این طرفش میزد بیرون یا اون طرفش، ولی من میخوابیدم زیر پتو اصلا گم میشدم. اینجوری قطعا 2 متر مثلا گفتی 2 متر آره دیگه استرس دوربینه. چند باشه حالا؟ 1.70. الان میگم دوباره یا خیلی پایین بگم یا خیلی بالا. آره 1.78. حالا یه ذره پایین ترم بود ولی اوکی بود، آدم اوکی بود، فرق نمیکنه براتون. اصلا کلا حالا اگه دخترم قبول کرد، خودتون تفکرتون این باشه که با کسی برید تو رابطه که چش تو چش باهاتون نتونه بشه، یه جوری باشه که پایین بهتون نگاه کنه، که به عنوان یه مرد بهتون نگاه کنه، نه به عنوان یه بچه. لحاظ ظاهری اگه بخوام بگم فیس زیاد برای من مهم نیست، ولی خب آراستگی خیلی برام مهمه. مثلا اینکه یعنی به خودش اصلا مهم نیست. خود دیگه نه که مثلا دیگه هر کسی زیبایی خودشو داره به نظرم دیگه کم و زیادش دیگه، ولی از لحاظ میگم آراستگی بیشتر بر من ملاکه، حتی که اون قیافه ایدئالی که همه میگن و نداشته باشه، ولی میگم خیلی آراسته باشه، به خوش برسه. خیلی خوشم میاد آقایون به خودشون میرسن واقعا، که بوی خوب سنت از کنار آدم حالا نه لوسیون کلا به خودشون میرسن، خیلی خوشم میاد. به نظرم یه پوان خیلی مثبته توی آقایون. از لحاظ شخصیتی همین آراستگی. آره یعنی مثلا رنگ مو، رنگ چشم، نه واقعا آدم به دلش بشینه اینا دیگه زیاد. ببین رنگ مو، رنگ چشم، اینا از نظر من فانتزیه. مثلا منم دوست دارم با یکی مثلا باشم قرمز باشه موهاش، خب موهاش قرمز باشه، چشاش آبی روشن باشه، منتها در حد فانتزی برام مهمه. مثلا اگه یه کسی دیگه ای باشه موهاش مثلا اینجوری نباشه، اصلا برام معیار نیست، وقت نمیرم دنبال دخترمو قرمز با چش آبی بگردم. این فانتزیان، قد بلند فانتزیه، موی فلان فانتزیه. همینی که این میگه آراستگی مهمه. اینکه خیلی‌ها همش گیر میدن به اینکه آره حتما باید فلان باشه، چشاش اینجوری باشه، دستش اینجوری باشه، اینا به خاطر اینکه فانتزی دارن. حالا یا قبلا یکی رو دیدن اون تو ذهنشون مونده، حالا چه تو زندگیشون چه توی فیلمی، جایی، کتابی، جایی خوندن، یا اینکه خیال میکنن اگه اون باشه اون خیلی خوبه. اینا همش اشتباهه، همش. در این حد باید بدنش سالم باشه که بتونه زندگی کنه، از اون طرف هم باید آراسته باشه، همین. و به دلت بشینه، به دلت بشینه، نه اینکه توقع زیادی باشه.
شاید. آره قد داره. قدش چقدر خیلی بلند باشه؟ نه دیگه خوبیت لازمه رو داشته باشه. آره میگم با این حال بازم اون موضوع برام مهمتره. حدشو نداره. اصلا بدنم بشینه اینا همه شاید مهم نباشه. به خدا. قشنگ. آره. زیبا بود. الان ما علاوه شخصیتی بگم. الان به نظرم صداقت خیلی مهمه، چون اگه نباشه کلا اصلا رابطه پیش نمیره. درک متقابل مهمه. بد دهن نباشه، خیلی اذیت میشم. این که میبینی بعضی عصبانی میشن دیگه بد دهن میشن، دوست ندارم اینو. دوست دارم شخصیتشو بتونه حتی تو عصبانیت حفظ کنه. بعد یه چیز دیگه که این یه معیار منطقی بود، مثلا اینکه طرف بتونه شخصیتشو کنترل کنه، وقتی عصبی میشه خودشو کنترل. خیلی‌ها نمیتونن، دختر پسرم نداره، خیلی‌ها واقعا نمیتونن، تا یه چیزی میشه سریع عصبی میشن و کنترلشون از دست میدن. این یه معیار منطقیه. میذاش یه 20 دقیقه بگذره، کلا 9 دقیقه از 4 تا پیام بازرگانی دیدیم تا حالا. پول در بیار ولی دیگه نداره این حد. نگاه 42 ثانیه، یه چند دقیقه چند ثانیه تحمل کنید. حالا من نگاه میکنم، شما هم نگاه کنید. هر وقت ویدیویی میبینید مخصوصا از ایرانی‌ها، حالا چه خارجی فرقی نداره، بنده خدا پولشون از این در میارن. نگاه کنید که دقیقاً زحمتشون میکشه یه پولی بهشون برسه. اینجوری تموم شد. داره دیگه خیلی برام مهمه طرز برخوردش با من توی جای مختلفه، حالا چه بیرون، چه پیش خانواده، چه پیش دوستا. اینکه اون حد وسط حفظ بشه. یه عده اصلا خیلی بد برخورد میکنن، یه عده هم اصلا خیلی با هم صمیمی برخورد میکنن. دوتا پارتنر نمیگم، بعد از نظر من خیلی آره دیدم. چون خداییش این معیاراش خوبه، مثلا این خیلی خوبه که میگی آقا جان. یه سری درک اینو ندارن که وقتی دو نفری تنهایید، با وقتی خانواده‌تون هست، با وقتی دوستاتون هستن، با وقتی بیرونید، زمین تا آسمون رفتارتون باید فرق کنه. شما تو خونه تنهایی شاید بخواد 1000 تا کار با هم بکنید، وقتی میاد خیابون جلوی کسی که شما رو اصلا نمیشناسه، براش مهم نیست، شروع میکنید شوخیای بی‌مزه میکنید، فقط نشون میده که یا رابطتون خوب نیست، دارید ادا در میارید، یا اینکه بیشعورید. چون خیلی من واقعا خوشم نمیاد یکی بیاد مسائل شخصیشو به من بگه یا هی با هم ور برن جلوی من. باید یه حد وسطی باشه دیگه. تو اینجایی با همید اوکی، الان اومدید با خانواده‌هاتون یکم باید خشک‌تر، دوستاتونن حالا مثلا غریبه ترن، طرف یکم خوشتر، دیگه میایید بیرون دیگه باید معمولی باشید، با احترام خانم آقا فلان، تمام دیگه. وای عزیز دلم فلان شد بیسار شد، مسخره بازی‌ها چیه؟ کنترل کنید خودتون رو. از نظر من یه جوریه، شاید حالا از نظر بقیه میگم از دیدگاه من اینجوریه. اون حد وسط حفظ، احترام حفظ شه. اگه اتفاقی اونجا میفته بعدش توی خلوت مثلا با هم اوکیش کنیم، اون لحظه احترام همو نگه داریم دیگه. نمیدونم دیگه چی. حرفای قشنگی میزنی. از نظر شخصیتی به نظر من خداییش مشخصه تو خانواده بزرگ شده، معیاراش درسته. خیلی برام مهمه که بد دهن نباشه، یعنی بدونه توی جمع دوستام چه شوخی رو باید بکنه که من جا نخورم یا بقیه ضد حال نخورم. و اینکه خسیس نباشه، نه خسیس باشه نه ولخرج باشه، بدونه باید کسایی که اصولا اینجوری نظر میدن منظورشون اینه که کاری که من میگم انجام بدن. یعنی من شوخی میکنم باش ولی اون با من شوخی نکنه. اگه شوخی میکنه منو بزرگ جلوه بده، شوخی نکنه که مثلا مسخره بازی باشه، درسته که خودشون این کار انجام میدن. مثلا میگن خسیس نباشی یعنی چی؟ یا مثلا میگن درست باشه، منظورش این نیست که مثلا برای من کلا خسیس نباشه یا کلا ولخرج نباشه. میگه برای من ولخرجی کنه، برای خرج من حسابی بکنه، ولی خب خودش مثلا 2 سال یه بار لباس بخره، اشکال نداره، مرد دیگه، مهم نیست. حداقل اکثر اینایی که من دیدم اینجوریه، اکثر رفتارهایی که من دیدم اینجوریه.
چقدر خرج کنه، چون من خیلی دوستام میبینم که طرف انقدر که ول خرجه اینا خیلی اذیت میشن، یا اون ورم خیلی خسیسن اینا خیلی اذیت میشن. حساب کتاب بلد. آره. شخصیتی دیگه این که بهم حس امنیت بده، این خیلی برام مهمه. موقعی که مثلا ناراحتم خیالم راحت باشه که یکی هست که بتونم بهش تکیه کنم. از لحاظ شخصیتی هم اگر بخوام بگم با شخصیت باشه. خب از لحاظ شخصیتی زیاد چی بگم، مثلا بگم جلف شاید کلمه مناسبی نباشه، خوشم نمیاد زیاد. جلف نباشه. سنگین و باوقار و متین و شاید یه چیز دیگه هم هست، ولی خب مثلا این مربوط میشه توی رابطه. دوست دارم که متعهد باشه. حقیقتا خیلی برام مهمه. تعهد که تعریف رابطه است، هیچی باید باشه دو طرفون که داستانش جداست. ولی این قضیه‌ای که میگه سنگین و رنگین باشه ایسه خیلی جدیه. من خیلی دیار دیدم، حالا چه خانوما که هیچی اصلا کاری به اونا ندارن که خیلی هاشون حد و مرز جلفگری رو رد میکنن، ولی مردم همین جوریه. تو وقتی داری با کسی تو رابطه ای باید یه جوری سنگین باشی که احترام اونم حفظ بشه، نه که هر کی دیدش بگه این با یه دلغک رفته تو رابطه و اونم مثلا یه دلغک بهت نگاه نکنه. همونجوری که اون خانم قبلی گفت تو هر جایی فرق کنه رفتارش، خب شوخی کردن تو یه حدی داره. وقتی مدام واسه جمع شوخی میکنی، مسخره بازی در میاری، به چشم دلغک بهت نگاه میکنن، دیگران هم بهت احترام نمیذارن، اون طرفت هم بهت احترام نمیذاره. قضیه تعهده نمیدونم، از مثلا اینکه وفادار و اینجور. آره متعهد و وفادار، اینم جزء خصوصیات شخصیتی آره میشه فکر می‌کنم دیگه. آره اینم خیلی برام مهمه. بعد یه مرد ایدال به نظر تو از لحاظ مالی چه خصوصیاتی ازش؟ فکر می‌کنم که اون کلمه ایداله که میاد، اون مالی اینجوری دنبالش میاد. مالی زیادم نه، به هر حال دیگه جامعه یه جوری شده باید با هم دیگه راه بیایم، دختر پسر با هم دیگه کار میکنن دیگه، برام یه ذره اوکی میشه، ولی خب اونم جزء هست. شخصیتی خب اولین چیزی که واسه خودم همیشه ملاک صداقت، مهربونی، خوش اخلاقیه و حالا طبیعتا از نظر مالی هم مهمه، ولی خب شخصیتی که گفتین، میگم از بین اینا که گفتم صداقت خیلی واسه من مهمتر از بقیه چیزاست. بله یه ملاحظه گر باشه، مثلا تو شرایط مختلف خب بدون حواسش باشه، توجه کنه، مثلا تو جمعای دوستا هوا رو داشته باشه. مثلا من خودم خیلی میشه گفت، حالا یکی از نمونه‌اش اینه که خودم خیلی خجالتی ام، مثلا اگه وارد یه جمعی از دوستان میشه که حالا یکم ارتباط گیری سخته، اینا خب خیلی مهمه که تو به عنوان شخصی که دوتا گروه رو میشناسی بتونی راحت تر کنی که دوتا طرف ارتباط بگیرن با هم، یه طوری که اون حالا یخاشون آب بشه. مرسی عزیزم. اگه اوکی تصویر توی تو باشه لایک به دوربین نشون بده. در که من مشخصه اینجا مشخصه. ویدیوهای خوبی بود، یه لایک میکنیم، یه سابسکرایب هم بکنیم. اینجوری آقا لایک و سابسکرایب کردم، اینا لایک و سابسکرایب هم صدا، دوست داشتید سابش کنید. این ویدیو خیلی خوبیه، لینکش هم میذارم. و اینکه اینجوری اگه خواستید، اگه هنوز حتی قصدشو ندارید، حتی مثل مایید میگید نمیخوام ازدواج کنم، معیاراتون رو مشخص کنید. بشینید یه دفعه بشینید دور و بریاتون رو نگاه کنید، ببینید چی رو مختونه، چی رو مختون نیست، از چی خوشتون میاد، از چی خوشتون نمیاد. قشنگ اینا رو بنویسید، برای خودتون مشخص کنید که بالاخره شخصیتتون چجوریه. یه معیاری که یه چیزی که واسه یه کسی معیاره، واسه یه کسی دیگه چیز ساده است. یه چیزی که واسه من خیلی مهمه که دیگران داشته باشن، شاید تو زندگی شما یه چیز عادی باشه همه دارن. سر این خیلی مهمه که شما این معیاراتون رو مشخص کنید، داشته باشید. الان شاید خیلی چیزا هست تو زندگیتون داره اتفاق میفته که برای شما چیز خیلی منطقی و خیال میکنید عادیه، در صورتی که دیگران رو نگاه کنید شاید اون اصلا اینو نداشته باشن. سر همین معیاراتون رو مشخص کنید. یه دفعه دید آقا پیش اومد، بدونید که طرف چی جوری باید باشه. یه دفعه نرید توی موقعیتی گیر کنید بگید خب همین خوبه دیگه. معیاراتون تو ذهنتون داشته باشید، بتونید سریع یه جوابی بگیرید طرفو، سریع ارزیابی بکنید به درتون میخوره یا نه. همین. تا ویدیوی دیگه
بدرود.